یه غذای ارزون و راحت که فوری هم آماده میشه، سیب زمینی و تخم مرغ. همش که نباید با گوشت و مرغ غذا درست کنی، مخصوصا توی این روزا که قیمتش هر روز بالاتر میره. سلام، به کانال ما خوش اومدین. 3 عدد سیب زمینی رو ریز خورد میکنیم. امروز یه خوراک راحت با سیب زمینی با هم آماده میکنیم، پس تا آخر این ویدیو با ما باش. حالا سیبامون رو داخل یه ظرف میریزیم. یه مقدار آب روش میریزیم و میذاریم 5 دقیقه داخل آب بمونه. خب الان سیبامون رو از آب بیرون میاریم و توی آبکش میریزیم تا خشک بشه. توی تابمون یه مقدار روغن زیتون میریزیم و سیبامون رو توی تابه میریزیم و میذاریم با حرارت متوسط حدود 6 تا 8 دقیقه تفت بخوره و تقریبا بپزه. دوستان از کجا ما رو همراهی میکنید؟ دوست داریم بدونیم ویدیو ما تا کجاها سفر میکنه. یه عدد پیاز داریم که خورد میکنیم. دوستان ویدیو ما رو با دوستانتون به اشتراک بذارید و ما رو به دوستانتون معرفی کنید. ممنونی. سیبامون تقریبا آماده شده. پیازا رو بهش اضافه میکنیم و میذاریم 3 تا 4 دقیقه تفت بخوره. بریم که گوجه هامون رو آماده کنیم. 2 عدد گوجه فرنگی داریم که به صورت ریز خورد میکنیم. این یه شام خوشمزه است که همه اعضای خانواده ازش استقبال میکنه. همینجور که داریم ویدیو رو تماشا میکنید دکمه سابسکرایب رو بزن و همراه همیشگیمون شو. خب حالا گوجه هامون رو به موادمون اضافه میکنیم. فلفل سیاه، و نمک میزنیم و یکم مخلوط میکنیم. درب تابه رو میذاریم تا حدود 6 دقیقه با حرارت ملایم بپزه. خب تو این فاصله یه مقدار گشنیز رو خورد میکنیم. حالا یه عدد فلفل سبز داریم که ریز خورد میکنیم. اضافه کردن فلفل سبز اختیاریه. میتونید فلفل سبز کلاً حذف کنید. خب الان وقت اضافه کردن تخم مرغامونه. 5 عدد تخم مرغ به موادمون اضافه میکنیم. یکم نمک میزنیم و فلفل سیاه. حالا گشنیزمون رو میریزیم و فلفل سبزمون رو درب تابه رو میذاریم تا به مدت 7 دقیقه یا تا زمانی که تخم مرغ به دلخواه شما پخته شد بپزه. و تمام. درست کنید و لذت ببرید. ممنون که همراهمون بودیم. با سابسکرایب خوشحالمون کنید و با لایکای قشنگتون ازمون حمایت کنید. ممنونیم. نوش جونتون.